یکی از اون رایج‌ترین مشکلاتی که میتونه توی هر خودروی رخ بده لرزشه. این لرزش ها ممکنه در حال حرکت رخ بده یا در حالت درزاکار شدن ماشین و یا در سرعت‌های بالا و یا در سرعت‌های خاصی ممکنه رخ بده که تشخیص علت و منبع لرزش میتونه یکم چالش برانگیز باشه. تو این ویدیو قراره من 5 تا از مهمترین دلایلی که باعث میشه خودرومون به لرزش بیفته رو توضیح بدم. دلیل شماره 1، یکی از اون رایج‌ترین دلایل لرزش تو خودروها احتراق ناقص یا میسفایره. ببینید وقتی که احتراق ناقص توی خودروها رخ میده، تو این حالت یک یا چند سیلندر قادر به انجام عمل احتراق نیستن. در نتیجه توازن فعالیت موتور به هم میریزه و تو این حالت لرزش زیادی از ناحیه موتور اتفاق میفته که معمولا با سر و صدای غیر عادی در واقع ماشینمون همراهه و بخش قابل توجهی از لرزش ها به اتاق خودرو منتقل میشه و تو این حالت چراغ چش روشن میشه و حالت ریپ زدن رو هم در واقع شما مشاهده میکنید که وقتی هم که این احتراق ناقص اتفاق میفته، هم در حالت درزاکار شدن ماشین و هم در حالت حرکت شما لرزش رو احساس میکنید و در حال حرکت هم شما افت توان و شتاب رو هم احساس میکنید. این احتراق ناقص هم میتونه به دلایل مختلفی رخ بده. میسفایر در واقع یه خطای نرم افزاریه که در قالب در واقع مشکلات سخت افزاری خودش رو نشون میده. اما حالا اگه این خطا به صورت الکترونیکی رخ داده باشه، با تصحیح اون توسط دستگاه دیاج قابل حله. اما در برخی موارد هم این احتراق ناقص ممکنه به دلیل مشکلات فیزیکی و مکانیکی رخ داده باشه که یکی از اون ساده تریناش خرابی و مشکلاتی توی شمع‌های ماشینمونه که با تعویض این شمع‌ها مشکلمون حل میشه. ولی خب در برخی موارد هم مشکل یکم جدی‌تره و امکان داره حالا گرفتگی‌های توی انژکتور رخ داده باشه و یا اینکه مشکلاتی توی سیستم تایمینگ ماشینمون به وجود اومده باشه. و حالا در مواردی هم پیش اومده که به دلیل حالا شکستگی دندانه تسمه تایم و یا شل شدگی این تسمه زمانبندی موتور خودرومون به هم میخوره و در واقع احتراق ناقص توی ماشینمون رخ میده که در موارد شدیدتر پارگی تسمه تایم میتونه باعث آسیب جدی به موتور خودرومون بشه. پس حتما ضروریه که تسمه تایم ماشینمون هم چک بشه که من قبلا تو کانالم یه ویدیو در رابطه با زمان تعویض تسمه تایم و یه ویدیو هم در رابطه با دلایل احتراق ناقص یا همون میسفایر ویدیوهای ساختم که به طور کامل من اونجا توضیح میدم، لینکش رو این بالا میذارم. حتما بعد این ویدیو این دوتا رو هم چک کنید. دلیل شماره 2، خرابی و شکستگی توی دست موتور است. دست موتور که به انگلیسی انجین مونت میشه، یه قطعه‌ای که موتور رو توی جای خودش در واقع به طور محکم نگه میداره و از حرکت ناخواسته اون جلوگیری میکنه که معمولا توی خودروها بین 3 تا 4 دسته موتور وجود داره که یکی از این دسته موتورها روی گیربکس نصبه و مابقیش هم روی در واقع موتور خودرو نصب میشه که یه قسمتی از این دسته موتورها به شاسی وصل میشه و یه قسمتش هم به موتور و بین این دوتا یه قطعه لاستیکی وجود داره که این ارتعاشات رو جذب میکنه و موتور رو هم توی جای خودش به طور محکم نگه میداره. یکی از اون علائم خرابی دست موتورها لرزش ماشینمونه که معمولا خودش رو بیشتر در حال حرکت نشون میده و معمولا یه صدای غیر عادی شبیه حالا کوبش و ضربه رو هم شما احساس میکنید و حالا وقتی که حالا دنده رو میخواید تعویض کنید این تکونهای شدید رو هم شما احساس میکنید. برای مطمئن شدن از سالم بودن این دسته موتورها شما باید اینا رو از لحاظ ظاهری چک کنید و کاپوت رو بالا بزنید و محل این دسته موتورها رو پیدا کنید که حالا توی ماشینا یه مقدار اینور اونور هست ولی جاشون تقریبا یکیه و شما میتونید از لحاظ ظاهری چک کنید و هر گونه ترک خوردگی ها و شکستگی هایی که روی این دسته موتورها شما مشاهده کردید دلیلی بر خرابی اوناست. و همونطور هم که گفتم معمولا در حالت درزاکار شدن ماشین شما زیاد این لرزش ها و تکون ها رو احساس نمی کنید و حالا زمانی که میخواید حرکت کنید و ماشین رو توی دنده میذارید
شما این لرزش و تکون رو احساس میکنید که از این طریق هم شما میتونید وجود مشکل توی دست موتورا رو در واقع تشخیص بدید. دلیل شماره 3، این لرزش هم معمولا توی سرعت‌های بالا رخ میده و اصلی ترین دلیلش بالانس نبودن تایراست. فرضاً شما دارید توی یه اتوبان رانندگی میکنید که سرعتتون بالاست و بین 90 تا 120 کیلومتره که تو این حالت شما احساس میکنید که ماشینتون لرزش داره. این نوع لرزش هم توی 80% موارد دلیلش عدم بالانس تایرها و به هم خوردن این بالانسه. ببینید وقتی که تایرها از کارخونه خارج میشن، اینا موادی که توشون به کار رفته به طور مساوی یک دست در همه جاش پخش نمیشه و ممکنه حالا توی بعضی از جاهاش برآمدگی های هم داشته باشه که برای رفع این مشکل هم تایرها رو روی دستگاه حالا بالانسر میذارن که از این طریق حالا اون قسمتی که برآمدگی داره و یا اینکه بالانس نیست میان یه تیکه فلز کوچیک قرار میدن که این میاد وزن تایر رو به صورت مساوی و یک دست پخش میکنه و باعث میشه که لاستیک ها با بالانس کار کنن. اما حالا ممکنه در برخی موارد این بالانس حالا به هم بخوره به دلایل مختلفی و یا اینکه سایش های غیر نواختی روی این تایرها به وجود اومده که باعث بشه شما در سرعت های بالا لرزش رو توی ماشینتون احساس کنید. و حالا همونطور هم که گفتم توی 80% موارد دلیل اصلی این لرزش ها عدم بالانس تایر هاست و در 20% باقی مونده ممکنه مشکلات دیگه باعث این لرزش بشه. به طور کلی هر چیزی که تو ماشینتون با سرعت بالا داره حرکت میکنه به جز گیربکس موتور، اگه اینا آسیب دیده باشن باعث لرزش ماشینتون توی سرعت‌های بالا میشه. که اگه حالا ماشینتون از نوع دیفرانسیل جلو محور یا اکسل باید بالانس باشه و اگه آسیب دیده باشن باعث میشه که خودرو وزن خودش رو تحمل نکنه و باعث لرزش بشه. و اگه ماشینتون از نوع دیفرانسیل عقبه، تو این سیستم هم باید میلگاردان بالانس باشه و اگه بالانس نباشه و یا آسیب دیده باشه باعث لرزش ماشینتون میشه، البته توی سرعت‌های مختلف. دلیل شماره 4، شما وقتی پدال ترمز رو فشار میدید ماشینتون دچار لرزش میشه و در حالت‌های عادی این لرزش رو شما احساس نمی‌کنید. این نوع لرزش هم به دلیل وجود مشکل توی سیستم ترمز ماشینتون در واقع رخ میده. اگه مشکل لرزش از روتور یا همون دیسک‌های ترمز باشه، شما وقتی پدال ترمز رو فشار میدید احساس میکنید که ماشینتون لرزش داره. این هم به این دلیله که ضخامت این روتورها در مرور زمان کمتر میشه به دلیل سایش و یا اینکه اینا تاب برمیدارن که همین عامل باعث میشه ماشینتون حالا موقع ترمزگیری دچار لرزش بشه. و برای رفع این مشکل هم اگه حالا ضخامت این روتورها خیلی زیاد در واقع کم نشده باشه، میشه با تراش دادن اینا دوباره در واقع استفاده مجدد کرد و حالا اگه ضخامت اینا خیلی کم باشه شما باید این رو تعویض کنید تا مشکلتون حل بشه. در مواردی هم خرابی توی کالیپر و لنت های ترمز میتونه دلیل بر لرزش ماشینتون باشه که اینا رو هم میشه تعویض کرد و مشکل رو حل کرد. یه مورد دیگه از علت های لرزش وجود مشکل توی سیستم کلازه. ببینید حالا وقتی که شما حالت نیم کلاز توی ماشینتون میرید یه لرزش خفیفی رو در واقع احساس میکنه که این طبیعیه، ولی اگه شما تو این حالت یه لرزش در واقع شدید و تکونهای شدید رو احساس میکنید یعنی مشکلی توی سیستم کلاز ماشینتون وجود داره که تموم شدن دیسک و صفحه توی گیربکس های دستی میتونه عامل لرزش باشه و حالا توی گیربکس های اتومات سایش صفحات کلاز و خرابی مبدل گشتاور میتونه در واقع دلیل لرزش توی در واقع این مورد هم باشه. دلیل شماره 5 مشکلات سیستم تعلیق ماشینتونه. خب طبیعتا شما موقع رانندگی از سرعتگیرها و چاله های عبور میکنید که این خودش باعث میشه ضربه هایی به سیستم تعلیق ماشینتون وارد بشه. اگه این ضربه ها یه مقدار شدید باشه باعث میشه که سیستم تعلیق ماشینتون از حالت تراز خارج بشه و همین عامل باعث میشه ماشینتون در سرعت های حالا چه بالا و چه پایین دچار لرزش بشه. اما در برخی موارد هم ممکنه ماشینتون توی سرعت‌های خاصی در واقع دچار لرزش بشه، مثلا توی 70 کیلومتر در ساعت. تو این حالت ممکنه حالا اجزای سیستم تعلیق و یا بولبرین شاش دچار حالا آسیب دیدگی و شل شدگی شده باشن
که همین عامل باعث میشه در صورتهای خاصی ماشینتون دچار لرزش بشه. در برخی موارد هم شما ممکنه لرزش رو توی فرمان ماشینتون حس کنید که حالا این هم به دلیل حالا کارکرد بلند مدت در مرور زمان اتفاق میفته و تو فرمانهای هیدرولیک ممکنه شما وقتی که حالا فرمان رو به چپ و راست میچرخونید شما لرزش هایی رو احساس کنید، ولی خب در مسیر مستقیم شما هیچ گونه لرزشی رو احساس نمی کنید. این هم حالا به دلیل اینکه حالا روغن هیدرولیک ممکنه کم شده باشه و یا اینکه نشتی هایی توی این سیستم به وجود اومده که باعث بشه این لرزش ها رو شما از فرمان ماشینتون حس کنید. این 5 مورد در واقع مواردی بودن که از شایع‌ترین دلایل لرزش توی خودروها محسوب میشن و حالا ممکنه دلایل دیگه هم باعث لرزش توی خودروی شما بشه. ممنون میشم شما هر تجربه‌ای که در این مورد دارید توی بخش کامنت ها برام بنویسید. ممنون از توجهتون. فعلا تا